نورالدین تو اینجا؟ آره خودمم. چی شده؟ همه چی خوبه؟ اینو تو باید بگی که همه چی خوبه یا نه. چی؟ من منظورتو نفهمیدم. سرمد برای شراکت با تو از من 100,000 رینگت گرفت که به تو بده که باش کار کنی. من الان از اون مغازه اومدم، ولی اون مغازه دست یکی دیگه است. بیا داخل میشینیم و حرف بزنیم باشه؟ نه خیر. نورالدین داداش، همسایه هامو میشنون، اینجوری درست نیست. بیا داخل میریم حرف بزنیم. بیا. خب میشنوم. نورالدین داداش، اون سرمد عوضی فرار کرده. همه پولامو ازم گرفته فرار کرد. من اونو نمیشناسم. من تو رو میشناسم. چرا؟ مگه تو پولو به من دادی؟ اون پولو به تو داده. ببین توی قرارداد همین نوشته شده. پولای منو رد کن بیاد. این قراردادو که با دغل‌بازی داد من امضا کردم. من در این مورد نمیدونستم داداش. ببین قسم میخورم فریبمون داده. اون میتونه فریب بده. اما این برگه ها نه. تو خودت اینا رو امضا کردی. نگاه کن نورالدین داداش، به خدا من قسم میخورم که پول تو رو نگرفتم. باور کن دارم راست میگم. یا پولمو بهم برمیگردونی یا میبرمت پیش پلیس. نورالدین داداش دارم میگم بازیم داد و این امضا رو ازم گرفت. اون منو فریب داده. به خدا دارم راست میگم. نه اینجوری نمیشه. بیا بریم اداره پلیس. داداش تو رو خدا به احمد کاری نداشته باش. اونو درگیر دادگاه و پلیس و این حرفا نکن، خواهش میکنم. تو یه زنی، تو مسائل مردونه دخالت نکن. من همسرشم. دارم به شما میگم داداش. درسته، اما این پول زیادی بهم بده کاره. اون تا آخرین قرون پولتون رو بهتون میده. من به شما قول میدم داداش، فردا همه پولتون رو بهتون میده. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.